خب سلام دوست عزیز، چطورید؟ خیلی وقتی که با هم حرف نزدیم. ما الان میخوایم که با دوستمون مریم جون حرف بزنیم در مورد یه سری نکات خیلی مهم برای افرادی که قصد مهاجرت به بلژیک رو دارن. امیدواریم که ما رو همراهی کنید. خب مریم جون چطوری؟ خوبم، ممنون. سلام به همه. امیدوارم اطلاعاتی که در اختیارتون میذارم مفید باشه. مرسی. میشه در مورد مثلا امنیت توی کشور بلژیک یه سری اطلاعات بهمون بدی؟ اول اگر بخوام راجع به امنیتش بگم اینه که بلژیک به خاطر اینکه پایتخت اتحادیه اروپا است و پارلمان اروپا اتحادیه اروپا تو بلژیکه، در نتیجه خیلی از افرادی که تو پارلمان کار میکنن و حالا شرکت هایی که وابسته به پارلمان اروپا هن خیلی تو بلژیک زیاده و کارمنداش زیادن. در نتیجه به خاطر همین موضوع امنیتش بالاست. از طرفی اگر مخالفای اتحادیه بخوان کاری انجام بدن، اولین مرکزی که میان واسه اعتراضات حالا یا هر چیز دیگه‌ای دوباره بازم بروکسل بلژیک میشه. در نتیجه در مجموع خیلی امنه، ولی بعضی وقتا امکان داره که مخالفان مثلا تظاهراتی بکنن یا اینجور چیزایی. باز هم امنیتش خوبه، میتونه یه اتفاقاتی هم بیفته توش، ولی که فکر میکنم عادی باشه تو همه این کشورها، ولی به صورت کلی خیلی خیلی امنیت بالایی داره. و نکته جالب راجع به بلژیک اینه که 3 منطقه داره، 4 تا. یه قسمت هلندی زبانشه بهش میگن فلندرز، یه قسمت فرانسوی زبانشه که بهش میگن والونی. بروکسل جداست، دولت جداگونه‌ای داره، و یه قسمت خیلی کوچولوی حدود 10,000 نفر تو یه قسمتی از بلژیکن که آلمانی زبانن. در نتیجه میتونم بگم امنیت تو قسمت فلندرز و والونی خیلی خیلی بالاست، مخصوصا فلندرز که اکثر دانشگاه‌های خوب بلژیک بچه‌های ایرانی میان تو فلندرزه. در نتیجه امنیت خیلی خیلی بالایی داره. خیلی خوب، نمیدونستم، خیلی خوب، اطلاعات خیلی خوبی بود. بعد اینکه نظر در مورد اینکه میزان آفتاب تو کشور بلژیک مثلا چقدره؟ مثلا تو نروژ اینجا 6 ماه شبه، 6 ماه روزه کم و بیش. اونجا چی؟ اینجا شب و روزمون اوکیه. تابستونا یعنی از بهار که الان باشه از ساعت 6:30 صبح 6 صبح آفتاب داریم تا 9 شب که خیلی خوب و قشنگه، و تا وسطای تابستون به 10:30 شب هم میرسیم. یعنی از 6 صبح تا 10:30 شب قشنگ آفتاب داریم و روزه خیلی خیلی خوبه. ولی از طرفی تو زمستونامون ساعت 9 صبح اینجوریای آفتاب داریم تا 4 بعد از ظهر، ولی همچنان شب و روزمون رو داریم. اینجوری نیست که مثل سوئد یا نروژ و فنلاند اصلا روز نباشه یا فوق‌العاده نیم ساعت، 1 ساعت، 2 ساعت باشه. 4-5 ساعت روز رو داریم بیشتر، از ساعت 9 تا 4. آره دیگه، یه 7 ساعتی تقریبا روز داریم توی زمستونا و پاییزا. تابستونا هم که کلن روشنه. خیلی خوب. بعد اینکه ویتامین خاصی هم لازم هست مصرف کنید. اینجا بیشتر روغن ماهی مثل امگا 3 اینا میخورن با ویتامین دی بخاطر همون کمبود آفتاب. اونجا چی؟ اینجا هم همون ویتامین دی خیلی بیشتر، ولی اینجوری نیست که مثل کانادا شنیدم که رایگان دولت میده. اینجا اینجوری نیست، چون به قدر خوبی فکر میکنم آفتاب هست. زمستون و پاییز که خیلی کمه واقعا، بعضی وقتا همش بارون و ابری و تاریک، ولی به صورت معمول اوکیه. اینجوری نیست که دولت رایگان ویتامین دی بده، ولی خب همیشه توصیه میشه که خودتون ویتامین دی بخورید. آره. بعد اینکه اونجا خیلی سرد میشه زمستونش مثلا
زمستونش نه، تقریبا اگر بخوام مقایسه بکنم دماش مثل تهرانه، یعنی -2 -3 شاید در مجموع 10 روز در سال اینجوری باشه، بیشتر همون هولوش 0.1 میمونه. اما این دمای 0.1 رو برای مدت طولانی داریم، یعنی از اواخر سپتامبر این هوا شروع میشه کم و بیش، حالا نه 0 همون اول، 5 6 10 اینجوری های شروع میشه تا می همینجوریه شرایط، یعنی خیلی منفی نمیشه. برفم به ندرت میاد، شاید مثلا 1-2 روز برف بیاد و این که زودی هم آب میشه، ولی بارون خیلی داریم. یعنی اینجوریه که شاید 10 روز بارون قطع نشه. بعد سرماش انقدی آزاردهنده نیست که مثلا حتی نشه پیاده روی رفت هست؟ نه اوکیه. با مثلا یه دونه گرم کن زیر شلوار و یه شلوار و یه کاپشن کامل اوکی. اگر یعنی با بارون اوکی باشن، زیر بارون راه برن یا چتر دستشون بگیرن، کامل اوکیه، یعنی اصلا هیچ مشکلی نیست. آخه اینجا زمستونش جوریه که تو میخوای بری پیاده روی انگشتای پات یخ میزنه، دستکش هم هیچ کارایی نداره، فقط میخوای خودتو بندازی توی یه ساختمونی که حداقل بتونی انگشتاتو حس کنی. نه اینجا اصلا به اون حد نمیرسه. بعد از لحاظ تمیزی چی؟ مثلا کشور تمیزیه این، مثلا آلمان اگه بخوای بری این ایسکا مترو ایناش بو میده، اونجا چی؟ اینجا بستگی داره، ولی تو بروکسل مرکز شهر آره، ولی جز مرکز شهر نه، تمیزه واقعا. تو مرکز شهر بروکسل، تو ایستگاهایی که مهاجرا بعضی وقتا هستن و حالا شب شاید اونجا بخوابن، چرا واقعا احساس میشه بو. برای اینکه مردم هم خودشون رعایت میکنن که محیطو تمیز نگه دارن، یا آشغالا رو همینجور میریزن میرن؟ نه واقعا مردم خودشون، من تا حالا هیچ چیزی ندیدم که چیزی بریزن. بیشتر چیزایی که دیدم حالا آشغالی هست و اینا بیشتر برای پناهجوها و اینجور چیزا، یعنی هر جایی که اونا هستن بیشتر کثیفه. وقتی شما میری تو فلندرز که تقریبا اصلا مهاجر نمیبینی، فوق‌العاده تمیزه. تو بروکسل همه جاش نه، فقط مرکز شهر که به اداره مهاجرت نزدیکه، اونجاها متوجه میشی که یه کوچولو کثیف‌تر از جاهای دیگه است. بعد تو تا حالا مثلا رفتارهای نژاد پرستانه دیدی؟ خیلی سوال کلیه. نژاد پرستانه این که بگن مثلا رفتار بد بکنن، نه اصلا ندیدم. که بگن یا توهین بکنن، حرف بد بزنن، به هیچ وجه ندیدم. خیلی آدمای خوبی هن، خیلی دوستانن. مخصوصا بروکسل خیلی اینترنشناله، به خاطر اینکه از بقیه حتی کشورهای اروپایی برای کار تو پارلمان خیلی میان، در نتیجه خیلی اینترنشناله و واقعا اینجوری نبوده که احساس بکنم نژاد پرستی دارن میکنن. حتی مثلا تو شهرداری ها برای ریجستریشن و گرفتن کارت اقامت و اینا میریم، همه انگلیسی بلدن صحبت بکنن، هیچ مشکلی نداریم. شنیدم که داخل آلمان ساختمون شهرداری برای افراد خارجی کاملا جداست، یعنی یه ساختمون برای آلمانی ها، یه ساختمون برای مهاجرا، چه دانشجویی چه کاری. نمیدونم چقدر درسته، این رو شنیدم. اما تو بلژیک اصلا اینجوری نیست، هممون یک جاییم و خب یک صندوقی گذاشتن برای اینکه چون مدارکی که ما ارائه میدیم به عنوان مهاجر با خودشون کمی متفاوته، اونها اون کارکنان اونجا هستن که به ما ارائه خدمت بدن. میدونین چی میگم؟ در نتیجه صندوقمون شاید فرق بکنه یا اون جایی که میریم، ولی هممون یک جاییم با بقیه ها و خب همشون انگلیسی بلدن و احترام میذارن. من هیچ چیز بدی تا حالا ندیدم ازشون. تبعیض هم حس نکردی مثلا وقتی که
برای کار اقدام میکنی بعد بگن که چون تو ایرانی هستی ما نمیتونیم مثلا اپلیکیشن تو رو بررسی کنیم و اینجور چیزا؟ نه تا حالا اینجوری نبوده، اما یه سری شرکت ها هستن که اصلا فکر میکنم مخصوص بلژیک نیست، شرکت های داده محور آمریکایی که به خاطر تحریم‌های دوران ترامپ این قانون هست که ایرانی و سوری و کره شمالی و کوبا اجازه ندارن این افراد رو استخدام بکنن. این مخصوص بلژیک نیست. ایرانی حتی خود آمریکا باشه یا هر کشور دیگه‌ای باشه برای این کشورها نمیتونه اپلای بکنه. یکیش کاگنیزنت دیتا کانسالتینگ یا آیتی کانسالتنت. واسه این شرکت چرا میگن که ایرانی نمیتونیم، ولی واسه بقیه شرکت ها اصلا اینجوری نیست. امکان داره بگن این شغل احتیاج به زبان داچ یا فرنچ داره، در نتیجه چون که شما بلد نیستی نمیتونی کاندیدای خوبی باشی براش. زبان میتونه ولی اینکه ملیت و اینا واقعا نه. و سر کار هم حقوق من به عنوان غیر بلژیکی با بلژیکی برابره، با هم لولم، با حتی مرد جنس مخالف خودم، ولی حقوقامون کاملا برابره. چه خوب. اتفاقا همون شرکت کاگنیزنت همون شرکتی بود که برات یه بار گفتم به من چیز کرد، تلفنی گفتش و دیگه نداد. بعد در مورد مثلا هزینه زندگی تو اونجا چی میگی؟ مثلا دانشجویی هم بگیم هم کاری، هم در مورد اجاره خونه و خورد و خوراک و حالا بگیم اگه تفریحی هم چیزی باشه بچه ها بخوام برن انجام بدن. واسه هزینه زندگی میدونم که تو شهرهای کوچیکتر و فلندرز حالا یا والونی جز بروکسل هزینه اجاره خونه کمتره. با حدود 500-600 یورو در ماه میتونن یه استودیوی خیلی کوچیک یا یه دونه اتاق برای خودشون بگیرن. واسه غذا میدونم که دانشگاه‌های دولتیش که اکثر ایرانی‌ها برای اون دانشگاه‌ها میان، خب غذا خود دانشگاه میده با یه هزینه 2-3 یورویی هر وعده فکر میکنم. بازم بستگی به فاند و لول و حالا چه مقطعی دارن میخونن فکر میکنم داره، مطلع نیستم. ولی با ماهی 200 یورو فکر میکنم میتونن که زندگی خوبی، یعنی همین خورد و خوراک و اینا باشه. به جز رستوران هم دوباره بستگی داره که چقدر رستوران برن، چه رستورانی برن. همه جور رستورانی هست با همه جور قیمتی. واسه خورد و خوراک هم سوپرمارکت های مختلف هست. یکی مثل کولروید که تضمین کمترین قیمت رو میده. شما خیالت راحت وقتی وارد این فروشگاه میشی تو هیچ جای بلژیک مثلا 1 کیلو موز رو با قیمت کمتری پیدا نمی کنی تا فروشگاه هایی که خب قیمتشون بیشتره امکان داره به خاطر کوالیتیش باشه، به خاطر بایو بودنش باشه و یا به خاطر اینکه یکم فروشگاهش حالا بهتر و اینجور چیزایی. ولی با 200 یورو کامل اوکیه. هزینه سیم کارت و اینا هم خیلی در جریانش نیستم به خاطر اینکه شرکت سیم کارت و هزینه ماهیانه سیم کارت رو میده. مال من فکر میکنم ماهی 27 یورو باشه. اون سابسکریپشنی که شرکت گرفته 25 گیگ اینترنت دارم. فکر میکنم unlimited کال و مسیج، مطمئن نیستم این رو ولی یه چیزی حدود همینه. حمل و نقلم که یه مسیر 10 سفره حدوداً 16 یورو میشه. واسه مترو، واسه ترام و اتوبوس استفاده میشه. دانشجوهای زیر 26 سال یا 25 سال
که کارت دانشجویی دارن برای اونها ارزون تره. سالانه میتونن سابسکرایب کنن و از طریق دانشگاه که پروسش متفاوته. بعد اینجوریه که هر جام بخوان میتونن برن، مثل آلمان نیست که ایالتی بگه ایالت هسن فقط میتونه بره بعد برای ایالت دیگه یه کارت دیگه بگیره و اینا نیستش. وقتی که دارن کارت میگیرن میگه که بروکسل یا خارج از اونم میخوای. اگر برای بروکسل میخوای قیمتش متفاوت تر از اینه که اگر بخوای برای خارجم باشه. بعد یه نکته دیگه اینه که چون دولت‌های مختلف داره، کارت اتوبوسی که میگیرن برای بروکسل شرکتش با شرکت قسمت فلندرز متفاوته. در نتیجه اون کارتی که برای بروکسل میگیرن با فلندرز یعنی کار نمیکنه اونجا. به همه چیز تقریبا همه چیز کارتیه یا با اپ و گوشی و اینا میشه همه رو حل فصل کرد؟ نه، همه رو با پول میشه بخرن، ولی اپ و اینا همه چیز داره. برای راه آهنش اپ داره، شما مستقیم میتونید بگیرید. واسه مترو و اینا هم اپ داره، راحت میتونید سابسکرایب کنید. کارت 1 ساله بگیرید یا هفتگی مثلا 10 سفره و اینجور چیزایی. خیلی هم خوب. اینجا همه چیز مثلا الکترونیکی، مثلا کارت فیزیکی نداریم. اگه بخوای میتونی بگیری، ولی همون آسون ترش اینه که اپشو دانلود کنی. این بلیط و اینام که میخوای همونجا تو اپ بگیری دیگه، همیشه که میری میتونی اسکن کنی، راحت همه چیز حل میشه. اینجا هست همچین چیزایی، مثلا برای راه آهن یا همون گرفتن قطار بین شهریا اپ. اکثر مردم با اپ میگیرن، اما حضوری هم تو خود ایستگاه‌های قطار ماشین هایی هست که بتونید بگیرید، ولی خود بلژیکی ها اینا خب همه از اپش استفاده میکنن. برای توی شهری اتوبوس و مترو هم میتونید از کارت استفاده کنید، کارت فیزیکی یا اینکه از اپش، ولی تا اونجایی که من دیدم اکثرا برای داخل شهری از کارت فیزیکی استفاده میکنن. اوکی. و میخوای در مورد مثلا شرایط کار حرف بزنیم؟ آسون کار پیدا کردن؟ آیا وبسایت خاصی هستش؟ دولت کمک میکنه و حالا بگیم بلژیکی یا بقیه افراد برای اینکه بتونن راحت در کار پیدا کنن و اینجور چیزا؟ کار پیدا کردن که همون مثل بقیه کشورها لینکدین مرکز اصلیه، یعنی پلتفرم اصلی کار پیدا کردنه. اما خیلی از مؤسسات کاریابی هم هستن که شما میتونی اونجا مراجعه کنی، رزومه بذاری و اونها تلاش میکنن برات. و اگر شما بیکار باشی، یعنی مثلا همراه یک دانشجو باشی یا همراه کسی که اینجا کار میکنه باشی، مخصوصا واسه خانوما این صدق میکنه، یک مؤسسایی هست برای خانوما، میرن اونجا به ازای هر ساعتی که زبان داچ یا فرنچ رو یاد میگیرن 2 یورو بهشون میدن، به اضافه پول حمل و نقل اون روزی که اومدن. در ماه یه چیز کوچولویی دستشون رو در نهایت میگیره و به صورت فول تایم زبان میخونن. هزینه کلاس زباناشون یا بدون هزینه است، هزینه نمیدن، یا خیلی خیلی کمه. دولت این کار رو میکنه که خانوم ها هرچه سریعتر یکی از زبانهای ملی کشور رو یاد بگیرن و بعد از اینکه فلوئنت شدن کمکشون میکنه کار پیدا کنن بر اساس حالا تخصصی که دارن. برای آقایون هم هست، ولی یه سری مرکزها هست خیلی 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 خوب به خانوم ها سرویس میده. اینجور پشتیبانی های خیلی شنیدم، حمایت ها رو دولت میکنه بهشون. واسه کار پیدا کردنم من نه هلندی بلدم نه فرانسوی، همسرم هم همینطوری، نه هلندی نه فرانسوی. دوتامون شغلای خیلی خوبی پیدا کردیم با واسطه دونستن زبان انگلیسی. واقعیت اینه که اکثر شغلها فرانسوی و هلندی میخواد و حالا که رفتیم سر کار واقعا متوجه میشیم چرا
زبانشون رو میخوان. چون شما با کلاینت هایی که حالا تو حوزه ما شما با کلاینت هایی که کار میکنی، خب اونها زبانشون داچ یا فرنچ اصوله. درسته که همه انگلیسی بلدن، ولی بعضی وقتا میگن که دوست داریم مثلا کار به هلندی پیش بره، به فرانسوی پیش بره. اینجوری نیست که تبعیض قرار بدن، تبعیض بذارن. اما خب آپشن ماهایی که انگلیسی فقط بلدیم کمتر میشه، اما اصلا غیر ممکن نیست کار پیدا کردن. خیلی راحت میشه کار پیدا کرد، فقط یکم ممارست میخواد تو لینکدین و اینکه اگرم توی آگهی شغلی نوشته داچ اور فرنچ همچنان میشه واسش اپلای کرد. اگر واقعا رزومه خوب باشه و شما رو بخوان، اون رو هم اوکی میکنن. اینجوری میتونم بگم.